اگه چاقی فقط به خاطر پرخوری و بی‌ارادگیه، پس چرا بعضی از آدما تمام عمرشون درگیر وزنشون هستن، حتی وقتی واقعا تلاش میکنن؟ من دکتر می هستم و اینجا قراره درباره چاقی، متابولیسم، سلامت روده و فانکشنال مدیسن صحبت کنیم. فکر میکنم یکی از بزرگترین سوء تفاهم‌های پزشکی و اجتماعی درباره چاقی اینه که هنوز خیلی‌ها تصور میکنن چاقی فقط نتیجه کم تحرکی یا پرخوریه، در حالی که امروزه میدونیم چاقی بیماری مزمن، پیچیده و چند عاملیه. یعنی دقیقا مثل خیلی از بیماری‌های مزمن دیگه فقط یک علت نداره. ژنتیک و هورمون‌ها، مغز و اشتها، خواب و استرس، التهاب، مقاومت به انسولین، کیفیت عضله و سبک زندگی و حتی سلامت روده هم میتونن در ایجاد و ادامه چاقی نقش داشته باشن. و شاید به همین دلیلی که خیلی از آدما بعد سالها رژیم گرفتن هنوز احساس میکنن بدنشون باشون همکاری نمیکنه. قطعا تو هم این رو تجربه کردی. من که به شخصه کردم. اینکه رژیم گرفتم، ورزش کردم، حتی مدتی هم وزنم کم شد یا وزنم برگشته یا از یه جایی به بعد بدنم قفل کرده و کاهش وزن نداشتم. و معمولا اولین چیزی که از آدما میشنوین اینه: باید بیشتر تلاش بکنی، کمتر بخوری یا اینکه ارادت ضعیفه. ولی واقعیت اینه که بیولوژی خیلی قدرتمندتر از چیزیه که ما سالها فکر میکردیم. بدن انسان فقط یک ماشین کالری شماری نیستش. بدن ما دائما در حال تنظیم اشتها، مصرف انرژی، ذخیره چربی و پاسخ به محیط اطرافمونه. مثلا وقتی که فردی وارد کاهش وزن میشه، بدن همیشه خوشحال نیست که این وزن کم شده. برعکس، گاهی بدن این وضعیت رو یک تهدید در نظر میگیره. پس متابولیسم رو کنتر میکنه، گرسنگی رو بیشتر میکنه و سیگنال های مغزی مربوط به غذا خوردن رو قوی تر میکنه. و این دقیقا دلیلیه که حفظ کاهش وزن برای خیلی از افراد سختتر از خود کاهش وزنه. بعضی از افراد واقعا بیشتر از بقیه درگیر فکر کردن به غذا، هوس‌ها یا اشتهای مداوم هستن. اون صدای دائمی که ذهن انسان رو مدام درگیر غذا میکنه. و این لزوما به معنی بی‌ارادگی نیست. گاهی سیستم تنظیم اشتها توی بدن متفاوت و به هم خورده. مثلا در افرادی که مقاومت به انسولین دارن. خیلی وقتا آدم فقط افزایش وزن، خستگی یا هوس رو میبینه، ولی متوجه نمیشه که بدن ممکنه وارد یک فاز متابولیک متفاوت شده باشه و همین میتونه کاهش وزن رو سخت‌تر کنه. و من هرچه بیشتر در مورد علم چاقی و فانکشنال مدیسن میخونم، بیشتر متوجه میشم که حتی سلامت روده هم ممکنه نقش مهمی توی این داستان داشته باشه. روده فقط مسئول هضم غذا نیست. روده با مغز در ارتباطه، با سیستم ایمنی ارتباط داره و روی التهاب بدن هم اثر میذاره و احتمالاً روی متابولیسم و اشتها هم بی تاثیر نیست. قطعاً توی سالهای آینده ما خیلی بیشتر راجع به ارتباط مغز و دستگاه گوارش میخونیم. شاید یکی از مهمترین دلایلی که من این گفتگوها رو دوست دارم اینه که میبینم خیلی از افراد سالها با احساس قرآن زندگی میکنن، در حالی که چاقی فقط یه مشکل اراده نیست. یه بیماری مزمنه، بیماری که نیاز به درک عمیق‌تر، درمان بلند مدت و نگاه چند بعدی داره. و هدف من از این پادکست ها و این ویدیوها هم همینه. این که در مورد چاقی و متابولیسم، آمپول های GLP-1 یا همون آمپول های لاغری، سلامت روده و هورمون ها، سبک زندگی و فانکشنال مدیسن علمی، واقعی تر و عمیق تر صحبت کنم. بدون قضاوت، بدون خجالت و بدون ساده انگاشتن بدن انسان. پس حتما به پیجم سابسکرایب کن، منو توی سوشال میدیا فالو کن و برای دوستات بفرست تا توی این سفر با همدیگه همراه باشیم.